بسم الله الرحمن الرحیم. فلکی زهره. در میانی ما و نوری آفتاب، در میانی ما و نوری آفتاب، از فضای تو به تو چندین حجاب، از فضای تو به تو چندین حجاب. پیش ما صد پرده را آویختند، جلوه های آتشین را بیختند. تازه کم سوزی شود دل سوزتر، سازگار آید به شاخ و برگ و بر. از طبیع و در عروقی لاله خون، آبی جو از رقص او سیماب گون، آبی جو از رقص او سیماب گون. همچنان از خاک خیزد جانی پاک، سوی به سوی گریزد جانی پاک. در ره او مرگ و حشر و نشر و مرگ، در ره او مرگ و حشر و نشر و مرگ. جز تب و توبه ندارد ساز و برگ، جز تب و توبه ندارد ساز و برگ. در فضای صد سپهری نیلگون، غوطه پی هم خورده باز آید برون. خود حریمی خویش و ابراهیمی خویش، چون ذبیح الله در تسلیم خویش. خود حریمی خویش و ابراهیمی خویش، چون ذبیح الله در تسلیم خویش. پیش او نه آسمان و نه خیبر است، ضربتی او از مقامی حیدر است.
این ستیزی دم بدم پاکش کند، محکم و سیار و چالاکش کند. می کند پرواز در پهنای نور، مخلبش گیرنده جبریل و حور، مخلبش گیرنده جبریل و حور. تازی ما زاغ البصر گیرد نصیب، بر مقامی عبده گردد رقیب. تازی ما زاغ البصر گیرد نصیب، بر مقامی عبده گردد رقیب، بر مقامی عبده گردد رقیب. از مقامی خود نمیدانم کجاست، اینقدر دانم که از یاران جداست. اندرونم جنگ به خیل و سپاه، اندرونم جنگ به خیل و سپاه. بیندان کو همچو من دارد نگاه، بیندان کو همچو من دارد نگاه. خبر مردان زیر رزم کفر و دین، جان من تنها چو زین العابدین. از مقام و راه کس آگاه نیست، جز نوای من چراغی راه نیست. غرقی دریا طفلک و برنا و پیر، جان به ساحل برده یک مردی فقیر، جان به ساحل برده یک مردی فقیر. برکشیدم پرده های این وثاق، ترسم از وصل و بینالم از فراق. وصل اگر پایان شوق است الحذر، ای خنک آه و فغانی به اثر.
راه رو از جاده کم گیرد سراغ، گر به جانش سازگار آید فراغ، گر به جانش سازگار آید فراغ. آن دل دارم که از ذوقی نظر هر زمان خواهد جهان تازه تر. رومی از احوال جان من خبیر، گفت می خواهی دیگر عالم بگیر، گفت می خواهی دیگر عالم بگیر. عشق شاتیر ما به دستش مهرهیم، پیش بینگر در سوادی زهرهیم. عالمی از آب و خاک او را قوام، عالمی از آب و خاک او را قوام. چون حرم اندر غلاف مشک فام، چون حرم اندر غلاف مشک فام. با نگاهی پرده سوز و پرده در، از درونی میغ و ماغی او گذر. اندرو بینی خدایان کهن، میشناسم من همه را تن به تن. بعل و مرد و خو یعوق و نصر و فسر، رمخن و لات و منات و عصر و غصر. بر قیامی خشم آرد دلیل، از مزاجی این زمانی به خلیل. بر قیامی خشم آرد دلیل، از مزاجی این زمانی به خلیل.